عدم کمبوجیه، خشاییسیه، هخامنشیه، پسر کوروش، خشاییسیه، خشاییسیانام. سلام. امروز قصد داریم درباره کمبوجیه، پسر ارشد و جانشین کوروش بزرگ و اتفاقات و حوادثی که در مدت کوتاه سلطنت اون پیش اومد صحبت کنیم. پس لطفاً این ویدیو رو تا انتها ببینید تا با یکی از پر رمز و رازترین صفحات تاریخ ایران باستان آشنا بشید. پس از درگذشت کوروش بزرگ، پدر ایران زمین، در سال 530 پیش از میلاد، بزرگان و نجیب زادگان هخامنشی طبق وصیت کوروش، کمبوجیه یا همون کامبیز خودمون رو به عنوان پادشاه جدید امپراتوری هخامنشیان پذیرفتند. پادشاهی جوان با خصوصیات اخلاقی منحصر به فرد. کمبوجیه که در سن 28 سالگی به پادشاهی رسیده بود، در زمان کوروش بزرگ و به فرمان اون در سال 538 پیش از میلاد، در حالی که فقط 20 سال سن داشت، به عنوان پادشاه بابل معرفی شد. اما عدم همکاری بابلیان با کمبوجیه جوان باعث شد تا کوروش پس از 9 ماه کمبوجیه را از بابل به پاسارگاد فرا بخواند. از مهمترین اتفاقات دوران سلطنت کمبوجیه میتوان فتح مصر به دست او و گسترش امپراتوری هخامنشی تا قاره آفریقا را ذکر کرد. کمبوجیه در اردیبهشت ماه سال 525 پیش از میلاد به مصر لشکرکشی کرد. اما قبل از توصیف این واقعه، بیاییم با هم وضعیت جهان اون روزگار رو بررسی کنیم. مصریان باستان در آن زمان ارتباط خوبی با یونانیان داشتند و بیشتر کار و تجارت خود رو به یونان معطوف کرده بودند. و این داد و ستد توسط دریانوردان فینیقی که در فلسطین امروزه و غزه ساکن بودند و متحد مصریان محسوب می‌شدند اتفاق می‌افتاد. از طرفی یونانیان هم به عنوان سربازان مزدور در مصر فعالیت می‌کردند و آمازیس دوم فرعون مصر به مزدوران یونانی در قبال خدمت در ارتش مصر مزارع و زمین‌های حاصلخیز هدیه می‌کرد تا اونها رو در مصر نگه داره. این روش در زمان فرعون بعدی پساماتیخ سوم پسر آمازیس هم ادامه داشت. اما وقتی در سال 525 پیش از میلاد زمزمه‌های لشکرکشی کمبوجیه به مصر شنیده شد، دریانوردان فینیقی با ارتش هخامنشی متحد شدند و اکثر مزدوران یونانی که قافیه رو باخته بودند سریعاً به یونان رفتند تا از جنگ در امان باشند. پساماتیخ سوم که تازه 6 ماه از شروع سلطنتش می‌گذشت، ارتش مصر رو به همراه مقداری از یونانیان باقی مونده از شهر تبس، پایتخت اون زمان مصریان، حرکت داد و خودش رو به دژ مستحکم پولوزیوم در شرقی ترین شاخه رود نیل و 80 کیلومتری بندر فعلی پورت سعید رسوند تا از درون دژ بتونه با ارتش هخامنشی درگیر بشه. اما کمبوجیه که نبوغ جنگیش رو از کوروش به ارث برده بود، یه تاکتیکی زد که به در جد فرعون هم تصورش رو نمی‌کرد. قبل از اینکه از ترفند کمبوجیه براتون بگم، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید تا به ادامه ماجرا بپردازیم. مصریان باستان خدایان متعددی رو پرستش می‌کردند و طبق اسناد و نوشته‌های به دست اومده تعداد این خدایان تا 2009 هم برآورد شده. مصریان برای اینکه این خدایان رو با هم اشتباه نگیرن، هر کدوم از این خدایان رو شبیه یک حیوان مجسم می‌کردن. یکی از این خدایان خدای مؤنثی بود به نام باستد، خدای زیبایی، باربری و حامی خانه و اجاق خانه از شر و بدبختی، که اونو به صورت یک زن با صورت گربه تجسم می‌کردن و همیشه طلسماش رو برای خوشبختی با خود حمل می‌کردن. کمبوجیه که از این ماجرا خبر داشت، به سربازان ارتش هخامنشی دستور میده که اونایی که سپرهایی با سر شیر دارن در جلوی لشکر حرکت کنن و پرچم‌های شیرنشان هخامنشی هم جلودار سپاه باشن. وقتی ارتش هخامنشی و سپاه فرعون با هم روبرو شدن، از اونجایی که سربازان مصری تمام موجودات گربه‌سان رو محافظ و فرزندان باستد میدونستن، از تیراندازی و شمشیر زدن حتی به سپرهای هخامنشی هم خودداری میکردن، چون میترسیدن با سربازی زدن به این تصاویر مورد غضب باستد، خدای گربه‌ای، واقع بشن. به همین خاطر ارتش مصر شکست سنگینی میخوره و کمبوجیه در خرداد ماه همون سال 525 پیش از میلاد از کناره رود نیل به سمت شهر تبس حرکت میکنه و پایتخت مصر رو هم فتح میکنه و پساماتیخ سوم از سلطنت خلع میشه و سلسله 26م فرعونها در مصر سرنگون میشه.
و کمبوجیه به عنوان اولین فرعون از خاندان 27م در مصر به حکومت میرسه و روش پدرش رو در برخورد با اقوام و مردمان کشورهای فتح شده پیش میگیره و خدایان مصر از جمله گاو آپیس رو در معبد منفیس ستایش میکنه و خودش رو فرزند خدایان مصر هوروس و پدرش اوزریس معرفی میکنه. پس از فتح شهر تبس، کمبوجیه رویای فتح کارتاژ افسانه‌ای در تونس امروزی و حبشه رو در سر میپرورونه تا بتونه این سرزمین‌های ثروتمند رو هم ضمیمه امپراتوری هخامنشی کنه. اما کاهنان معبد آمون در لیبی امروز شورش میکنن. به همین خاطر در سال 524 پیش از میلاد یک لشکر 50,000 نفری از ارتش خودش رو برای تنبیه آمون پرستان در آن سوی صحرای واحه در غرب مصر میفرسته. ارتش کمبوجیه بعد از 7 روز پیاده روی در صحرای واحه گرفتار طوفان شن میشه و برای همیشه ناپدید میشه و حتی یک نفر از اونها هم بر نمیگرده و افسانه ارتش گمشده ایران رو میآفرینه. در سال 2009 میلادی یک گروه زمینشناسی در مصر که به دنبال کشف ذخایر زیرزمینی در صحرای غربی مصر بودند، با بقایای باستانی برخورد می‌کنند که تعداد قابل توجهی اسلحه، شمشیر، تیر و کمان و بقایای اسکلت‌هایی با استخوان‌های درشت بودند. به همین خاطر در سال 2015 دو برادر باستانشناس ایتالیایی به نام آنجلو و آلفردو کاستیولی به منطقه صحرای غربی مصر برای کاوش فراخوانده میشن و پس از تحقیق و بررسی نوع سلاح‌ها، جواهرات و بقایای استخوان‌ها، پس از 2540 سال ارتش گمشده کمبوجیه رو پیدا میکنن. بعد از این ماجرا و گم شدن ارتش کمبوجیه در بیابان، بردیا پسر کوچک کوروش که به همراه کمبوجیه به مصر رفته بود، با اون دچار اختلافات شدیدی میشه و کمبوجیه به اون دستور میده که به ایران برگرده. اما طبق برخی از متون حکم مرگ بردیا رو صادر میکنه تا سربازان در میانه راه اونو به قتل برسونن. البته داریوش بزرگ در کتیبه بیستون عنوان کرده که کمبوجیه قبل از حمله به مصر به صورت مخفیانه دستور قتل بردیا رو داده بود. بعد از این اتفاقات پساماتیخ سوم که حالا ساتراپ ایران محسوب میشد دست به شورش میزنه تا بتونه سلطنت رو دوباره از کمبوجیه پس بگیره. کمبوجیه که حالا از چند جهت دچار فشارهای عصبی شده بود دوباره با پساماتیخ سوم درگیر میشه و این بار اونو میکشه و برای اینکه قدرت هخامنشیان رو به رخ مصریان بکشه و بگه که کد تنکیه، دستور تخریب معابد مصریان و کشتن گاو آپیس رو میده. اما در همین موقع خبرهای بدی از هرج و مرج در پایتخت به گوش کمبوجیه میرسه. کمبوجیه تصمیم میگیره تا به ایران برگرده تا به اوضاع سر و سامونی بده. اما در میانه راه جایی در سوریه یا اردن امروزی وقتی پیک براش از به تخت نشستن بردیا خبر میاره، دچار شوک میشه و در سن 36 سالگی میمیره. داریوش بزرگ به این موضوع در کتیبه بیستون اشاره کرده و گفته کمبوجیه به مرگ خود مرد. در ویدیو بعدی پرده از راز کسی که در پایتخت بر تخت شاهی نشسته و خودش رو بردیا معرفی کرده و مجازاتی که داریوش بزرگ براش در نظر گرفته برمی‌داریم. پس اون ویدیو رو هم از دست ندین و اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً اونو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا بیشتر درباره تاریخ ایران صحبت کنیم.